سلام، به یه ویدئوی دیگه خوش اومدید. توی این ویدئو قراره با هم دیگه به یکی از مهمترین مشکلات بافنده ها حین بافت کفی کیف بررسی کنیم و به جواب سوال همیشگی من برای ابعاد مد نظرم چند دونه باید زنجیره سر بندازم برسیم. برای هر بافت شما به یه نمونه اولیه احتیاج دارین. برای بافت کفی کیف هم شما به یک نمونه اولیه احتیاج دارین. توی بافت رافیا، حالا اگر از این نخ‌ها دارین استفاده میکنین، نخ‌های رافیاهای تابیده دارین استفاده میکنین، ممکنه ضخامت‌های متفاوتی داشته باشه. پس الزاماً این نمونه‌ای که دارین تهیه میکنین فقط برای یک لاین رافیا جواب نمیده، برای یک ضخامت جواب میده، به شرطی که ضخامت این نخ با نخی که مجدد میخواین استفاده کنین یک ضخامت باشه. اگر کمی ضخامتش متفاوته، پس برای اون نخ هم باید یک گیج متفاوت تری درست کنین. برای شروع من میام چند دونه زنجیره میبافم. بیشتر از 10 سانت شد و حالا بافتی که قراره حالت نرمال و عادی ببافم رو پیاده میکنم. بافت عادی من بافت پای کوتاست و تا انتها چند رج رو پای کوتاه میبافم. خب من بافت 10 در 10 رو تکمیل کردم و الان میخوام ببینم توی 10 سانت چند تا دونه زنجیره دارم و توی 10 سانت چند رج باید ببافم که به یه اندازه 10 سانتی برسم. توی این ابعاد من 18 عدد زنجیره دارم و 19 رج باید پایه ببافم که به یه بافت 10 سانتی برسم. پس من بخوام حساب کنم، هر 1 سانت من هر 1 سانتیمتر 1.8 زنجیره دارم و توی 1 سانتیمتر 1.9 رج دارم. خب این اندازه‌ای هستش که با تقسیم بر 10 به دست میارم. حالا به فرض ما میخوایم یک کفی ببافیم که این کفی ما درازای 30 سانتیمتری داره و قد کفی یعنی پهنای کیفمون هم 12 سانتیمتره. خب این میشه پهنای کار و این میشه قد و درازای کار. باید چند تا دونه زنجیره ببافم؟ اولین حالت اینه که من 30 و منهای 12 کنم. عددی که به دست میارم یعنی 30 منهای 12 میشه 18. این عددی که دارم میخواد بهم بگه چند تا دونه زنجیره نیازه که من برای شروع ببافم. این عدد رو چجوری به دست میارم؟ از عددی که اینجا داشتم، هر 1 سانت 1.8، یعنی من 18 سانت برای این قسمت کفی بافت نیاز دارم. اینو باید چجوری به دست می آوردم؟ باید به این شکل که 1.8 ضرب در 18، عددی که بهم میده یک چیزی نزدیک به 32 هست. من با گرفتن 32 تا زنجیره به این ابعادی که میخوام میرسم. خب پس من عددی که از زنجیره زدن به دست میارم باید در منها شده طول و عرض کار که میشه 18 ضرب کنم بشه 32. حالا اینو بخوام حالت فرمولی پیش بریم. ببینین توی 10 سانتیمتر 18 تا زنجیره داشتم. خب 18 تا دونه
زنجیره توی 10 سانتی متر. توی 10 سانتی متر 19 تا رج داشتم. خب اینو 18 تقسیم بر 10، 19 تقسیم بر 10 تقسیم که بشن توی 1 سانتی متر 1.8، توی 1 سانتی متر 1.9. مرکز رو میخوام به دست بیارم، این قسمت مرکز رو بخوام به دست بیارم، طول رو باید منهای پهنا کنم. تعداد دونه های من این عدد به دست اومده که 18 بود، 18 باید ضرب در این عدد بشه. خب باید ضرب در این عدد بشه. تعداد زنجیره ها رو به هم میده. تعداد رج هایی که باید ببافم حالا به چه شکلیه؟ توی بیضی ما یک رج رو 2 بار انگار داریم میبافیم. پس من پهنای کار رو، این قسمت کار رو تقسیم بر 2 میکنم، یعنی میشه 6، چون 12 بود میشه 6. عدد 6 رو ضرب در 1.9 میکنم، میشه تعداد رج هایی که من باید ببافم. عدد به دست اومده از این قسمت و عدد به دست اومده از این قسمت تعداد دونه و تعداد رج های من رو مشخص میکنه. این از نوع اندازه گیری، یعنی بعدها اگه بهتون بگن هر کیفی با هر پهنا و ابعادی که بهتون بدن، شما به راحتی میتونین تعداد زنجیره های شروع رو تشخیص بدین. حالا میریم با هم دیگه بیضی رو ببافیم. من حالا یک اندازه حدودی در نظر میگیرم و با هم دیگه اصول بافت اصلی بیضی رو آموزش میبینیم. خب بچه حالا ببینیم، من میخوام یک کفی ببافم با ابعاد 12 در 6 سانتی متر. مرکز میشه 6 سانتی متر، چون 12 منهای 6 میشه 6. خب ضرب در اندازه هر یک دونه زنجیرم میکنم که به هم تعداد زنجیره هایی که باید برای شروع ببافم رو 11 به دست آورده. اینو باید گرد کنین به سمت بزرگترین عدد، یا اگر به کوچکترین عدد نزدیکه به کوچکترین عدد. قدم بعدی تعداد رج هایی که باید ببافم. پس من 11 تا دونه زنجیره برای شروع میبافم و تعداد رج هایی هم که باید ببافم 6 رو تقسیم بره، چون پهنا 6 بود، 6 رو تقسیم بر 2 کنم میشه 3. 3 ضرب در چی میشه؟ قد پای کوتاه من 1.9 که میشه 5.7 به سمت بالا هستش. پس 6 رو در نظر میگیرم. 6 رج باید ببافم با تعداد شروع 11 تا زنجیره. بریم که با هم دیگه ببافیم، ببینیم به این ابعادی که تخمین زدم میرسیم یا برای شروع 11 تا دونه زنجیره میبافم برای بافت کفی بیضی. ببینین زنجیره های اول رو خیلی دستتون رو نباید بکشین. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. این شد 11 تا دونه. این تعداد دونه خاطرم باید بمونه تا اشتباه نشه. چند تا مارکر هم کنار دستتون باید باشه، جلوتر بهش نیاز داریم و به کارمون میاد. ببینین الان من قسمت شروع رو باید علامت بزنم. برای بافت کفی بیضی یه سری قلق هست که شما اگر این قلق ها رو رعایت کنین بهترین کفی بیضی، مرتب ترین و اصولی ترین رو خواهید داشت و کارتون هم کمترین مشکل رو داره. ببینید برای شروع من یک زنجیره میگیرم و همین نقطه پای کوتاه میبافم. خب
این زنجیره‌ای که اضافه گرفتم جزء بافتا به حساب نمیاد. این پای کوتاهی که الان اینجا گرفتم رو علامت میزنم. ببینین یه دونه علامت اینجا و الان باید روی زنجیره ها پای کوتاه ببافم. در مجموع به انتهای رج که رسیدم باید به تعداد زنجیره‌ای که زدم پای کوتاه داشته باشم. تعداد زنجیره من 11 تاه، پس من باید 11 تا پای کوتاه داشته باشم. به دونه آخر رسیدم و الان باید این قسمت یواش یواش تبدیلش کنیم به بیضی. این دونه آخر رو که بافتم یه مارکر میندازم توی این دونه. خب اینو علامت میذارم و مجدد 3 تا دیگه ببینین همین نقطه 1 2 این 3 تا اضافه می بافم با یکی که برای شروع رج بد. الان خب این میشه شروع رج بد. پس در مجموع چند تا پای کوتاه اینجا شد؟ 1 2 3 4 5. 3 تا اضافه این سمت پایان قسمت زنجیره هاست و این قسمت واسه شروع سمت بعدیشه. خب این قسمت رو هم اندازه مارکر میذارم. پس دونه اول دونه آخر که اینا مربوط به تعداد 11 تایی که این قسمت باید ثابت بمونه است. من دارم برای این قسمت علامت گذاری میکنم. حالا دقیقاً همون دونه هایی که پای کوتاه بافته شد همون دونه ها رو من پای کوتاه میبافم که این تعداد دوباره باید بشه 11 تا. 11 تا رو از کجا شروع میکنم؟ از اینی که علامت زدم 1 2 3 4. اینو باید ببافم برسم این نقطه که اندازش بشه چند؟ 11 تا. خب بچه نگاه کنین الان این قسمت از این مارکری که اینجا شروع میکنم به شمردن 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. این تعداد دوباره شده 11 تا و دونه آخر هم هستم. پس این اندازه درستیه. این قسمت رو هم علامت میذارم. خب این قسمتی که 2 تا مارکر هست باید اندازه هاشون ثابت باشه. این قسمت و این قسمت اندازه هاشون باید ثابت باشه. خب حواسم باشه مارکر رو حتما باید بذارم. مثل قسمت روبرو این قسمت رو هم 3 تا پایه اضافه میکنم. 3 تا پایه کوتاه 1 2 3. برای اینکه بافت بیضی خط ایجاد نشه از بافت حلزونی میخوام استفاده کنم. خب این 3 تا پایان رج منه، وصل انجام نمیدم و شروع میکنم با بافت پای حلزونی بافتن و این کار رو به این شکل انجام میدم. این میشه نقطه شروع رج. ببینین این میشه نقطه شروع رج و علامت رو میذارم اینجا. خب نقطه شروع رج رو من با یه رنگ نارنجی مشخص کردم که بدونم شروع پایان کار من از اینجاست. ببین من مارکرها رو تغییر دادم. شروع پایان رنگشون یکیه، شروع پایان رنگش متفاوته و قسمت هایی که علامت بخش ساده بیضی هستش هم رنگشون متفاوته. دیدین که وصل انجام ندادم و مستقیم با پای کوتاه باف رو دارم ادامه میدم. الان هم بافت داخل دل پای کوتاه رو دارم انجام میدم که بافت کفی بیضی من هم
زیباتر باشه. دوباره از این نقطه‌ای که این علامت هست تا این نقطه‌ای که این علامت هست بدون هیچ افزایشی همون تعداد 11 پایه رو باید ببافم. این قسمت رو هم ببافم. خب اینو تا دونه آخر بافتم. دوباره مارکر گذاشتم سر جاش. این قسمت بشمارم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 با این دونه میشه 11. این دوباره شد 11 تا. حالا قسمتی هستم که باید افزایش رو انجام بدم. حالا توی تک تک این پایه ها شروع میکنم 2 بار پایه کوتاه میبافم. 1 2 دونه بعدی توی هر کدوم 2 تا. دونه بعدی خب دیدین؟ قسمت افزایش بافته شد. حالا دوباره اومدیم این نقطه‌ای که شروع رج 11 تاییه. دوباره از اینجا تا این نقطه رو ساده میبافم بدون افزایش دادن. تعداد 11 تا دونه. خب همینطور که میبینین این قسمت تا این قسمت بافته شد. دونه آخر رو بافتم و 11 تا دونه انجام شد. این قسمت ستای افزایش رو دقیقاً مثل این قسمت روی هر کدوم 2 تا میبافم. 1 دوباره همونجا 2 بعدی 1 2 این 1 و دومی. خب این رج پایانه. خب پایان رج دومه. میخوام رج جدید رو شروع کنم. این رو بر میدارم از این نقطه تا این نقطه دوباره باید 11 تا دونه زنجیره ببافم. اینو باز میکنیم. این نقطه از این قسمت تا این قسمت 11 تا دونه دارم. حالا از اینجا شروع میکنم 1 درمیون 2 تایی میبافم. این 1 یکی 2 تایی بعدی 1 بعدی ببینین این 2 تا این یکی این 2 تا 1 2 اینجا 1 اینجا 2 تا باید ببافم. 1 2 و اینجا هم 1. خب این تا اینجا. الان رسیدم به این نقطه. این باید تک بافته بشه
و مارکر رو سریع جای خودش میذارم و از این نقطه تا این نقطه 11 تا دونه میبافم. خب از این نقطه تا این نقطه 11 تا بافته شد و حالا از اینجا دوباره این نقطه یک در میون باید دوتا بافته بشه. یک، همون فضا، دو، دوباره از اینجا، بعدی یک، بعدی دوتا، این نقطه دوتا، یک، دو، دوتا، یک، دوتا، این باید تکی باشه. یک، این دوتایی، یک، دو، این باید تکی باشه. تک. خب انتهای این رج رسیدیم. میریم برای بافت رج چهارم. رج چهارم 11 تا رو باید ببافیم. از این نقطه تا این نقطه 11 تا. حالا دونه آخر رو هم از 11 تا ببافم. دوباره مارکر باید بره سر جای خودش. خب این از این. الان از این قسمت تا این قسمت هر دوتا در میون باید یه دونه دوتایی ببافم. یک، دونه بعدی، ببینید این یک، دونه بعدی. خب روی دونه بعدی دوتا میبافم. یک، این دو، دونه بعدی یک، یک، دونه بعدی یک. پس چی؟ دو تا، یه دونه، یکی، دوتایی، یک، دو. یعنی من اینجا مارکرم افتاد، بعد بشمارم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. جایی که مارکرم بود باید بذارم و اینم قفل کنم. خب این شد دوتا. یک، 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 دونه آخر دوتایی بافته میشه. یک، دو. خب این از این. الان از این نقطه تا این نقطه دوباره باید 11 تا ببافم. گوشه مقابل هستم. این قسمت تا این قسمت بافته شد. الان اینجا تا اینجا هر دوتا در میون باید دوتایی ببافم. یک، بعدی، یک، بعدی، دوتا، یک، دو. عین این سم، این سم و این سم دقیقا شبیه همه. دوباره یک، سعی کن دونه جان اندازین.
دقت داشته باشین که تمام دونه ها باید بافته بشن و این نقطه هم 2 تا 1 داشتیم، یه دونه 2. خب الان 2 تا یه دونه ای 1 2 این باید دونه آخر 2 تایی باشه. 1 2 1 2 3 تا افزایش توی هر رج. 3 تا افزایش این سم داریم، 3 تا افزایش این سم داریم. خب رسیدم به شروع رج. چند رج باید میبافتم؟ الان شد چند تا؟ 1 2 3 4. من باید 6 تا رج ببافم. این تازه شد 4 تا. پس الان با هم دیگه رج پنجم رو میبافیم. باز میکنیم و 11 تا رو میبافم. 1 همین نقطه دوباره مارکر رو میذارم. از این نقطه تا این نقطه 11 تا بافتم و برای رج پنجم هر 3 تا خونه یه دونه 2 تایی میبافم. خب یک دونه ساده، دو تا، سومی رو هم ساده میبافم. خب 1 2 3 روی این خونه باید 2 تا پایه ببافم. 1 دوباره پایه. الان 1 2 3 تک. 1 2 3 این خونه 2 تاییه. 1 2 1 2 3 تک. 1 2 3 این خونه 2 تاییه. 1 2 این قسمت رو این سمت هم باید تکرار کنم. اول 11 تا رو ببافم، از این نقطه تا این نقطه عین این باید انجام بشه. خب بچه ها من تقریبا به آخرا رسیدم. توی همین رجا دوباره میام چک میکنم اندازه ها رو، ببینم به ابعادی که میخواستم رسیدم یا نه. باید رج آخرش رو هم ببافم. ببینید طبق فرمولی که داشتیم با این میزان باید به اون اندازه و ابعاد میرسیدم. خب حالا من تخمین زده بودم 6. ممکنه توی همین 5 رج هم به همون اندازه و ابعاد رسیده باشم. پس یک بار چک میکنیم. اگر نیاز بود رج 6 رو میبافیم، اگر نیاز نبود همون رج 5 رو دست نگه می‌داریم، چون دست بافته ممکنه بزرگ و کوچیک بشه. حتما توی بافتاتون باید اینو در نظر داشته باشین. و اینکه برای رج‌های بعد هرچی که رج اضافه میشه به تعداد افزایشاتون چیزی اضافه نمیشه، فقط به تعداد اونایی که تک میبافین اضافه میشه. مثلا من توی این رج 3 تا تک باید ببافم. 1 2 3 تا
پایه تک بافتم، توی این دونه 2 تا می بافم. 1 همونجا 2. دیدین؟ برای این قسمت 1 2 3 3 تا تک. برای قسمت بعدی یکی 2 تایی می بافم. یکی 2 تایی. این نقطه باید تک بافته بشه. 1 2 3 1 2 3 و این رو باید 2 تایی ببافم. خب این نقطه انتهایی این رجه، چون رسیدم به شروع. نقطه انتهایی. الان میام اندازه رو چک میکنم، 5 تا رج بافتم، ببینم این اندازه و ابعادی که دارم اون بافتی که میخواستم بهم میده یا نه، که اندازه‌گیریمون ببینیم بر اساس این فرمول چقدر درسته. ببینین قرار بود پهنای کار بشه 12 سانت. خب 12 سانت پهنای کاره. خب و این قسمت هم قرار بود بشه 6 سانتی متر. خب همطور که میبینید این هم شده 6 سانتی متر. خب به اون ابعادی که میخواستیم رسیدیم، پس این فرمول درسته. و اینکه حالا شما رج ها رو میخواین ادامه بدین، مثلا برای رج بعد تعداد یکی‌ها رو اضافه میکنین و همینطور ادامه میدین و این بیضی شما بزرگتر میشه. امیدوارم که از این ویدیو استفاده مفید برده باشید، نکته های خوب رو از دلش در بیارین و به کارتون بیاد و براتون مفید بوده باشه. تا ویدیوی بعدی و آموزش بعدی که حالا میخوام یک کفی مستطیل رو هم با همین فرمول ها بهتون آموزش بدم، تو ویدیوی بعدی حتما براتون میذارم. امیدوارم که ببینیم و لذت ببرید. تا ویدیوی بعدی و آموزش بعدی، خدا نگهدارتون.